خب تو این قسمت شکل حرکت مهره ها رو بهتون میگم و خب دو تا تاس داریم که هر بار بازیکن ها دو تا تاس رو باید با هم بندازن و حالا اینکه تعیین کنیم که شروع کننده بازی که هست اونم با تاس انجام میشه. معمولا توی تخت نرد ابتدای بازی اصطلاح کم یا زیاد رو استفاده میکنن و حالا اصطلاحاتی مثل کم اختیار، کم اجبار، زیاد اختیار و زیاد اجبار هم وجود داره که اونا رو هم براتون توضیح میدم. فرض کنید که دو تا بازیکن سر عدد کم تعیین میکنن که در واقع کی شروع کننده باشه. مثلا میگن کم، این بازیکن تاسو میندازه، بازیکن روبرو هم تاسو میندازه، کسی که کمتر بیاره بازی رو شروع میکنه. و توی حالت کم اختیار و کم اجبار فرض کنید که حالا تو همین حالت در نظر بگیریم، اگر گفته شده بود کم اختیار یعنی بازیکنی که کمتر میاره اختیار این رو داره که با همون تاس بازی رو شروع کنه یا دوباره تاس بریزه با تاس جدیدی بازی رو شروع کنه. توی حالت زیاد به همین صورت هست، زیاد اختیار و زیاد اجبار. فقط اگر حالت اجبارش بود یعنی اینکه بازیکنی که برنده قرعه کشی شروع بازی میشه باید با همون تاس بازیش رو شروع کنه. خب تاس ریخته میشه و توجه کنید که تاسی که ریخته میشه الان 3 و 4، مثلا فرض کنید که من که اینجا نشستم رنگ سیاه رو میخوام بازی کنم، خلاف جهت عقربه ساعت باید مهره‌هامو جمع کنم بیارم توی خونه خودم. باید یه عدد 4 بازی کنم و یک عدد 3، یعنی 2 تا تاس جداگونه رو باید بازی کنم. خب به این صورت میشمارم 1 2 3 4 1 2 3. حالا نوبت رنگ سفید هست که تاس بریزه. فرض کنید که الان ریخت بعد 4 و 3 آورد. سفید هم به همین صورت باید در جهت عقربه ساعت بازی کنه. 1 2 3 4. میتونه 3 رو با همین مهره بازی کنه یا از جای دیگه. حالا نگاه کنید اگر بخواد 3 بازی کنه 1 2 3. این خونه ای هست که با بیش از یک مهره سیاه اشغال شده و اصطلاحاً به میگن خونه بسته. توی خونه های بسته الان سفید اگر بخواد 3 تا حرکت کنه مهرش رو دیگه جایی نداره برای وارد کردن مهرش. 1 2 3. این خونه بسته ای هست که پس مهره سفید 3 رو نمیتونه با این مهره بازی کنه، میتونه از یه جای دیگه بازی کنه، مثلا این رو 3 بره 1 2 3. خب حالا نوبت سیاه هست، دوباره سیاه تاس میریزه 6 و 2. 1 2 3 4 5 6 1 2. عملاً الان سیاه یکی از مهرهاش رو به این جمع 5 تایی اضافه کرد و این مهره جای امنی پیدا کرده. الان اصطلاحاً میگن مهره فرار کرد. جفت 6. خب توی تخت نرد اتفاقی که میفته زمان جفت آوردن شما باید 4 تا از اون عدد بازی کنید. یعنی الان که نوبت سفید بود و تاس ریخت 4 تا 6 باید بازی کنه و خب نگاه کنید میتونه به این صورت بشماره 1 2 3 4 5 6. این 1 6. 1 2 3 4 5 6. این 2 6. 1 2 3 4 5 6. این 3 6 و 1 2 3 4 5 6. 4 تا 6 سفید بازی کرد. نوبت سیاه. سیاه تاس میریزه، سیاه هم جفت 6 میاره. 4 تا 6 هم رنگ سیاه باید بازی کنه. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. این 2 6. 2 تا 6 هم به این صورت 1 2 3 4 5 6. نوبت سفیده 4 و 3. خب الان سفید موقعیت داره که این مهرش رو فرار کنه. 1 2 3 4 1 2 3. نوبت سیاه 5 و 1. 1 2 3 4 5 1. سفید 4 و 2. 1 2 3 4 1 2. سفید 6 و 2. 1 2 3 4 5 6.
1 2 سیاه 6 و 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4. خب نوبت سفیده. سفید 6 و 5 1 2 3 4 5 6 و 1 2 3 4 5 سیاه 6 و 2 1 2 3 4 5 6 1 2 سفید 4 و 1 1 2 3 4 1 سیاه 5 و 1 1 2 3 4 5 1 سفید 6 و 1 1 2 3 4 5 6 1 سیاه 3 و 2 1 2 3 1 2 سفید 5 و 1 1 2 3 4 5 1. چون که هدف اینه که سریعتر مهره ها وارد خونه بشن، حد اکثر تلاشمون رو میکنیم که هر رنگی مهره هاش رو زودتر وارد کنه. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 سفید 6 و 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 سیاه 1 2 3 4 5 6. خب الان لحظه ای هست که سیاه تمام مهره ها رو وارد خونه خودش کرده و از این به بعد باید سعی کنه مهره ها رو از خونه خودش خارج کنه و از زمین بازی ببره بیرون. حالا یه 6 بازی کرده و یه 2 براش باقی مونده. خونه ها توی تخت نرد، خونه های هر بازیکن شماره گذاری شدن به این ترتیب: خونه شماره 1 خونه شماره 2 3 4 5 و خونه شماره 6. الان رنگ سیاه یه دونه عدد 2 داره که باید بازی کنه و خونه 1 خونه 2 یه مهره میتونه از خونه 2 برداره و بذاره بیرون. نوبت سفیده 4 و 3 1 2 3 4 1 2 3. الان لحظه ای هست که سفید هم تمام مهره هاش رو وارد صفحه کرده و میتونه از این به بعد مهره خارج کنه. نوبت سیاه 2 و 1. یه نکته‌ای که توی تخت نرد وجود داره، زمانی که همه مهره ها وارد خونه میشن، برای بیرون آوردن مهره از خونه حتما باید اول عدد بزرگتر، تاس بزرگتر بازی بشه و بعد تاس کوچیکتر. الان باید یه 2 اول بازی کنه سیاه، به این صورت 1 2. حالا یه دونه 1 میتونه از خونه 1 مهره رو خارج کنه. سفید 4 و 2 خونه 4 یه دونه، خونه 1 2 3 4 یه مهره خارج میکنه و یه دونه هم از خونه 2 خارج میکنه. نوبت سیاه 6 و 3. اول 6 از خونه 6 یه مهره، از خونه 3 یه مهره. نوبت سفیده 3 و 1. اول 3 از خونه 3 یه مهره و یه دونه 1 باید بازی کنه، چون توی خونه شماره 1 هیچ مهره‌ای نبود که بخواد خارج کنه. 1 رو بازی کرد. سیاه 6 و 1 یه دونه از خونه 6 یه دونه 1 باید بازی کنه. 5 و 4 برای سفید، یه دونه از خونه 5 و یه دونه از خونه 4 بیرون میاره. سیاه 5 و 1 از خونه 5 یه مهره، یه دونه 1 هم بازی. سفید جفت 3. اینجا باید 4 تا 3 بازی کنه. یه دونه 3 بیرون میبره. 1 2 3 یه 3 بازی میکنه، یه 3 بیرون میبره، یه 3 دیگه داره که 1 2 3 بازی میکنه. باید سعی کنه خونه های خالی رو پر کنه که بتونه راحت‌تر مهره ها رو بیرون بیاره. 5 و 1 یه دونه 5 از خونه 5 یه دونه 1 بازی. نوبت سفیده
6 و 5 یه دونه از خونه 6 یه دونه از خونه 5 بیرون میاره. سیاه 5 و 1 از خونه 5 یه دونه یکم بازی میکنه. 6 و 1 از خونه 6 یه دونه یک رو باید بازی کنه. 5 و 3 خونه 5 خالی هست و باید یه 5 بازی کنه. 1 2 3 4 5 خونه 3 یه مهره داره میتونه خارج کنه. نوبت سیاهه. 5 و 4 خونه 5 و خونه 4 هر دوتاش مهره داره خارج میکنه. 6 و 1 برای سفید یه دونه از خونه 6 یه دونه از خونه 1 خارج میکنه. سیاه 6 و 5 یه دونه از خونه 6 خونه 5 خالی هست باید 5 رو بازی کنه. 1 2 3 4 5 سفید جفت 1 4 تا 1 باید بازی کنه. 1 2 3 4 نوبت سیاه هست. نکته‌ای که اینجا اتفاق میفته الان خونه شماره 4 خالیه و هیچ مهره دیگه ای نیست که بخواد 4 تا بتونه بازی کنه. بنابراین سیاه میتونه تو این موقعیت از خونه های کوچیکتر از شماره 4 به جای 4 مهره خارج کنه. یعنی اولین خونه نزدیکترین به خونه 4 میشه خونه 3 که به جای 4 از 3 خارج میکنه و 2 رو هم که داره. الان تنها موقعیت سفید برای بردن اینه که جفت 5 یا جفت 6 بیاره که بتونه زودتر از سیاه همه مهره هاش رو از زمین خارج کنه. 6 و 1 نمیتونه جفت بیاره و یه دونه 6 خارج میکنه. یه دونه 1 بازی میکنه. سیاه هر تاسی بیاره این یه دونه مهره به هر صورت خارج میشه. به جای 4 باید از 3 برداره. 3 نداره به جاش از 2 باید برداره. نداره به جاش از 1 برمیداره و چون که سیاه زودتر از سفید تمام مهرهاش رو از بازی خارج کرد سیاه الان یک دست بازی رو برنده شده. در واقع الان شد 1-0 به نفع رنگ سیاه. در مورد بازی خیلی هنوز نکته وجود داره. توی قسمت بعدی شروع میکنم نکته ها رو براتون گفتن. زدن مهره ها، نشستن مهره ها، خونه بستن، خونه های مهم بازی رو براتون میگم و امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً ما رو سابسکرایب کنید و برامون نظر بدید، کامنت بذارید و اگر ما رو لایک کنید که خوشحال میشیم.